سلام، امروز میخوایم در مورد موشن صحبت کنیم. موشن یعنی حرکت. مثلا من میخوام این لوگو اینجا باشه یا نه اینجا باشه. بریم تو پریمیر ببینیم چه مدلیه. من میخوام این آموزش رو همین پلانی که براتون گرفتم انجام بدم. خب ما پلانمون رو داخل پریمیر میاریم، همونجوری که گفتم یه سکانس میسازیم. خب این سکانس ما افقیه، ما باید طبق تصویرمون عمودیش کنیم. سکانسمون رو 1080 در 1920 میبندیم که بشه 9:16. خب تصویرمون این مدلی شد. حالا باید روتیشنش رو روی 90 بذاریم و کوچیک‌ترش کنیم تا به اندازه سکانس ما پلانمون برسه. من میخوام لوگو رو همونجوری که توی ویدیو نشون دادم با حرکت دستم حرکتش بدم. من میخوام از لوگو پریمیر استفاده کنم. لوگو پریمیر رو توی پروژه میارم، روی ویدیو میذارم. خب الان میبینیم که لوگو توی وسط تصویر من قرار گرفت. حالا من میخوام اینو حرکتش بدم. توی قسمت افکت کنترل، توی قسمت موشن، توی قسمت پوزیشن، عدد اولی رو که ما زیاد کم میکنیم میبینیم که لوگو داره به سمت چپ و راست حرکت میکنه. عدد دومی رو که حرکت میدیم میبینیم که لوگو داره به بالا و پایین حرکت میکنه. خب حالا من لوگو رو میذارم کنار، میام اینجایی که با دست دارم نشون میدم. خب من میخوام این لوگو اینجا باشه. زمانی که انگشت من داره اینجا رو نشون میده، کوچیک‌تر، و در ادامه دستم میاد اینور. خب کات باید بکنم که همون حرکت روی همون پلان انجام نشه. میارم اینو اینجا. خب شما دارید میبینید که اینجا این حالتی اتفاق میفته. حالا من اگه بخوام اینو حرکتش بدم، یعنی کاد نخوره، از نقطه اول من شروع کنه به حرکت تا نقطه دوم من، خب میام توی همون قسمت افکت کنترل، توی قسمت موشن دارید میبینید که من پلانم رو انتخاب میکنم که اون پلانی که میخوام روش حرکت انجام بدم یا موشن انجام بدم اون رو انتخابش میکنم. توی قسمت افکت کنترل اینجا واسه من یه تایملاین دیگه، یه خط تایملاین دیگه گذاشته. خب اینجا اول پلانم رو انتخاب میکنم که اینجاست و پوزیشن و اسکیل روشون کلیک میکنم و یه نقطه اینجا درست میکنم، یعنی نقطه شروع حرکت من میخوام از این نقطه یعنی تا اینجا ثابت باشه. دو تا نقطه دیگه میذارم. از این نقطه ای که من گذاشتم تا این نقطه میخوام حرکت کنه. خب پوزیشنش رو تغییر میدم. خب این حرکت اینجوری اتفاق میفته. کنید. خب این سرعتش پایینه. اگر من بخوام سرعتش رو بیشتر کنم، این نقطه‌ای که این یعنی زمانی که بین این دوتا نقطه هست باید کمتر بشه که حرکت من سرعت بیشتری داشته باشه. نگاه کنید. سرعتش بیشتر شد. یا من میخوام ببرمش بالا بعد بیارمش که از روی صورتم رد نشه. خب من دوباره این نقاط رو پاک میکنم و میانم پلان اول نقطه میذارم. خب میگم تا اینجا ثابت وایسه. دو تا نقطه دیگه میذارم یعنی تا اینجا ثابت بمونه. تا اینجا که میخواد بیاد اول پلانم بره بالا تا اینجا، بعد بیاد بالا، بعد اینجا بیادش کنار، بعدش بیادش پایین. خب این بازه زمانیش رو باید تغییر بدم. حالا اینجا بازش میکنم با علامت به علاوه روی کیبوردتون. اینجا میاد. خب این باید خیلی کوتاه‌تر باشه زمانش و این زمانم کوتاه‌تر باشه. به همین آسونی. امیدوارم که لذت برده باشین. تا برنامه دیگه، خدا نگهدار.